ولد صالح یستغفر له، فرزند صالحی تربیت بکنید که برای شما طلب مغفرت بکند از خدای متعال بعد از رفتن شما. بعضی از بچه ها هستن که پدرها مادرها جانشون رو، هستیشون رو، آبروشون رو، مالشون رو صرف این بچه ها میکنن. بعد از این که پدر از دنیا رفت یک فاتحه هم برای پدر نمیخونن، یه طلب مغفرت هم برای پدر نمیکنن، اصلا یادشون نمیاد. یادشون هم بیاد قضایا نقل میکنن، نه اینکه از خدای متعال برای او طلب مغفرت کنن. اون بیچاره اون چیزی که احتیاج داره این است که شما از خدا برای او طلب مغفرت کنید، طلب رحمت بکنید، به این احتیاج داره. پدر مادرهاتون رو فراموش نکنید. یعنی یکی از چیزهایی که حتما مقید باشید در دعای شریف صحیفه سجادیه درباره والدین، یکی از چیزهایی که حضرت از خدای متعال طلب میکنن این است که توفیق بده من بعد از هر نمازی اونها رو دعا کنم. این یعنی این یکی از توفیقات الهی است. صفحه 87.